سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با آموزش یه دونه شومیز که شومیزمون هم آستین کوتاه هست. البته شما اگه دوست داشته باشین میتونین آستیناتون رو بلند ببافین. خب برای اندازه گیری کار خاصی ما نداریم. به اندازه میذاریم رو گودی کمر، از رو سرشونه ردش میکنیم و پشت کمر رو گودی مترو میذاریم و به این اندازه ما زنجیره میزنیم. خب چون شومیز ما کراپ هست، اگه شما بخواین که اندازتون بلندتر باشه، مترو از اونجا میذارین که دوست دارین بلندی لباستون باشه، از زیر باسن باشه یا هر جایی که باشه، تا پشت سر به همون اندازه مترو میذارین و اندازه گیری میذارین. اول یک قلابی هم که استفاده کردم، قلاب 2.75 میلیمتر هست. نخم هم یه نخ ظریف هست و این نخ هم برند چینی هست. نخی که با قلاب سایز 2.5 تا 3 مناسب هست بافته. شما هم میتونین نخ و قلاب و نخ مناسب با هم دیگر رو داشته باشین، ولی خب برای این کار اگه نختون ظریف باشه کار خیلی خوشگل و ظریف در میاد. یه نخ ظریف ما نیاز داریم. برای گره زدن این کار رو ضربه دری قرار میدم، قلاب فرو میکنم توش، نخ میگیرم میارم بیرون و این بنده رو میگیرم میکشم. حالا به اندازه‌ای که زنجیره میزنیم 1 2 3 4 5 6 7 8. این عددی که زنجیره میزنیم هم یه عدد میخوایم باشه که مضربی از 4 باشه به اضافه 1، یعنی بر 4 بخش پذیر باشه، یه دونه هم بهش اضافه میکنیم. خب من زنجیره رو میزنم برمیگردم. خیلی خب بچه ها، من 173 تا زنجیره زدم با سایز قلاب 2.75. 172 بر 4 بخش پذیره، یه دونه هم زنجیره اضافی زدم. برای اینکه زنجیره هامون رو هم اندازه گیری کنیم به هیچ عنوان این کار رو کش نمیاریم. حتی الان بگم من چند سانتی متر هم زنجیره زدم، کار رو خیلی راحت میذارم، اصلا کش نمیارم، چون اصلا نمیخوام، چون خودش یه ذره هم کار بگینه. 68 سانتی متر من زنجیره زدم. حالا 173 تا بود که بر 4 بخش پذیر به اضافه 1. برای شروع کار 2 تای دیگه زنجیره میزنم، 1 2 یا 3 تا. این 3 تا زنجیری که الان زدم حکم پای بلند اول کار رو داره. بعد رو خونه بعدیش میشه 1 2 و 3. ما 3 تا خونه رها میکنیم، دقیقاً میشه 1 2 3 4 5 6 تا خونه هفتم میشه. 3 تا زنجیره اضافی بر پای بلند زدیم. بعد تو خونه هفتم، تو زنجیره هفتم ما 3 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 و اینم 3. حالا یه زنجیره میزنم اینجا، دوباره 1 2 3 تا خونه رها میکنم، میرم سر خونه چهارم، 3 تا پایه بلند میبافم توی همون خونه، 2 و 3. یه زنجیره میزنم 1 2 3 تای دیگه خونه رها میکنم و میرم سر خونه چهارم، باز من 3 تا پایه بلند میبافم به این صورت. 1 یه زنجیره زدم، دوباره 3 تا خونه رها، 1 2 3 رو سر خونه چهارم من 3 تا پایه بلند میبافم. کار تا آخر رج تکرار میشه. 2 و اینم 3. یه زنجیره میزنم، دوباره 1 2 3 خونه رها میکنم، رو سر خونه چهارم ما 3 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 و اینم 3. کار رو تا آخر رج به همین صورت میبافیم. خیلی خب دوستان، به آخر رج رسیدم و 3 تا خونه دارم، 1 2 4 تا خونه، 1 2 3. این 3 تا رها میکنم، رو سر خونه آخری پایه بلند میبافم، شبیه اول رج. اول رج با پای بلند شروع شد، آخر رجم با پای بلند تمام میشه. حالا 1 2 و 3
3 تا زنجیره میزنم. این 3 تا زنجیره حکم پای بلند اول رج رو داره. بعد اینجا توی حفره اول 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. حالا یه زنجیره میزنم میرم رو سر حفره بعدی. الان ما فقط تو حفره بافت انجام میدیم. 3 تا پایه بلندم اینجا میبافم. 1 2 و 3. دوباره یه زنجیره میزنم میرم سر حفره بعدی. 1 2 و 3. یه زنجیره میزنم میرم سر حفره بعدی. 3 تا پایه بلند اینجا میبافم تا آخر رج. کار تکرار میشه. یه زنجیره میزنم حفره بعدی. 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. دوباره یه زنجیره رو حفره بعدی. 1 2 و 3. کار به این صورت تا آخر رج بافته میشه. خیلی خوب بچه، من این رج رو بافتم. به آخر رج رسیدم. به آخر رج هم که رسیدم الان توی زنجیره آخر، اینجا زنجیره آخری، یه دونه پایه بلند میبافم. خب دوباره 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. کار برمیگردونم. کار تکرار این رج و این رج هست. خب تو این رج ببینید 1 2 3 4 تا پای بلند ما اینجا داریم و اولین حفرمون میشه این بر کار. پس ما اینجا یه دونه زنجیره میزنم به این صورت و توی این حفره من 3 تا پای بلند میبافم. یه زنجیره میزنم میرم حفره بعدی. 1 2 و 3. دوباره یه زنجیره میزنم میرم حفره بعدی. 1 2 و 3. یه زنجیره حفره بعدی تا آخر رج تکرار میشه. 2 و 3. حالا این رج تا آخر میبافم. میام آخر رجم ببافیم. خب به آخر رج رسیدم. این حفره آخری هم 3 تا پای بلندم رو بافتم و توی روی سر زنجیره سوم این یکی هم یه دونه پای بلند میبافم به این صورت. خب الان یه حفره اینجا ایجاد شد. ما 3 تا زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم، تو این حفره بافت انجام میدیم. یه رج حفره میاد این ورتر، یه رج حفره میاد این ورتر. خیلی خوب دوستان، کار به همین صورت بافته میشه. خب الان یه بار دیگه توضیح بدم برای این. اگه اینجا رج اول رو دقت کنیم، ما این پایه بلند اول رج همیشه ثابته. برای شروع رج ما 3 تا زنجیره داریم که حکم همون پایه بلند داره، ولی برای یه رج این میاد پایین. برای یه رج مثلا این پایه بلنده رو که میزنیم، ما فقط چون تو حفره ها بافت انجام میدیم، حفرمون میفته این ورتر. وقتی حفرمون میفته این ورتر یعنی بینشون اینجوری میشه، یعنی مربع پر میشه، خالی پر، به این صورت. اینجا هم حتما 3 تا زنجیره میزنی. الان رج بعدی حفره اول ما اینجا افتاده. اول و آخرم که اون پای بلندا رو داریم. تکرار این 2 تا رج رو که انجام بدیم به اندازه من به اندازه 20 تا 22 سانتی متر میبافم. میام که با هم دیگه یقش رو ببافیم.
خیلی خب بچه ها، من این تیکه رو بافتم، این مستطیل رو. بعد رفتم از روی یه سایزی تو اینترنت پیدا کردم، حالا اینجا سایزها رو گذاشتم بهتون میگم، و تا سایز 2X لارج من نشستم، حالا محاسبه کردم که چطوری بافته بشه. پس این لباس شما تا سایز 2X لارج من بهتون اندازه میدم طبقی اندازه‌ای که اینجا در دادم. خب برای سایز X اسمال دور سینه‌اش 84 هست، اسمال 88. این برای کراپ تاپ هست، یعنی اون تاپی که بالاتر از باسن هست، ما نیاز به دور باسن نداریم. X اسمال 84 سانتی متر، اسمال 88. مثلا من 86 هم همیشه بین این دوتا سایزم، دوتا سایز برام مناسب هست. مدیوم 92، دور سینه برای لارج 100، X لارج 104، 2X لارج 108. اول مشخص میکنیم ببینم سایزتون چی هست، بین اینا مشخص میکنید. مثلا اگه 104 بود این، اگه 100 بود لارج این، اگه مثلا 102 در اومد شما لارج X لارج این بینشین، و دیگه بستگی به خودتون داره. گشادی بیشتر بخواین X لارج طبق X لارج میرین جلو، اگه نه طبق لارج میرین جلو. خب برای کسایی که سایز X اسمال هستند، این مستطیلی که من الان بافتم به اندازه 19 سانتی متر بافته میشه. برای کسی که سایزش مدیوم هست این مستطیل رو 20 سانتی متر میبافه. برای کسی که سایزش لارج هست 21 سانتی متر. برای X لارج ها این X لارج اینو در اول در نظر میگیرین، سایزتون رو به دست میارین. برای X لارج ها 22 سانتی متر و برای کسی که 2X لارج هست باز 22 سانتی متر. پس به این اندازه‌ای که گفتم این مستطیل رو تکمیل میکنیم. بعد که این مستطیل رو بافتیم، ما میخوایم بریم این تیکه جلوتر رو به دست بیاریم که در واقع میشه کار یقم، و من برای این یکی در آوردم که نشون بدم این تیکه رو. حالا این تیکه رو میخوایم با هم دیگه هر رشت کاهشی داریم و به این صورت کم میشه لونهاش. خب حالا که این برای من که سایزم بین X اسمال و اسمال هست، من 19 سانتی متر بافتم. برای شما هم به این اندازه‌ای که اینجا گفتم میبافید. بعد که بافتیم این رج رو، بعد اینو تا میزنیم از وسط کارمون رو، حالا اینو بردارم، بعد کارو مستطیلمون رو از وسط تا میزنیم و این وسطش رو مشخص میکنیم. از اینجا میشماریم، از اینجا این یکی هم حساب کردم چون اینجا و اونجا شبیه هم دیگه هستن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14 15 16 17 18 19 20 21 22. خب این شد 22. من فعلا این وسطم اینجا. اون ورم از اینجا شمردم 22 رسیده اینجا، من مارکر رو گذاشتم دقیقاً وسط کار. این میشه وسط کار من. خب الان که وسط کارم رو مشخص کردم، این تیکه رو میخوام جلو قرار بدم. این تیکه ای است که بافت من توش هست و من میخوام اینجا رجهای کاهشی داشته باشم که این تیکه بیاد به سمت پایین. خب بعد اینجایی که وسط کار مشخص کردم 1 و 2، من 2 تا خونه اومدم پایین، 2 تا از این ستایی ها، و تو این حفره مارکر گذاشتم. حالا این رج رو میبافم تا برسم به اینجا. تو این خونه ای که مارکر گذاشتم با هم دیگه میایم ببافیم. من این رج رو تا اینجا میبافم که بیایم بقیه کار رو ببافیم. خیلی خب دوستان، من به آخر این رج رسیدم، اونجایی که مارکر گذاشته بودم. این مارکر وسط کارمون بود که دقیقا وسط این دوتا تا کرده بودیم. این مارکر اون مارکری که برای تیکه جلو 2 تا خونه اومدم، 2 تا از این ستایی اومدم جلو، این مارکر رو گذاشتم. این مارکر آخرین خونه ای که من اینجا بافت انجام میدم. خب این رج رو که من بافتم به اینجا که میرسم، توی این خونه اول یه زنجیرمو میزنم فضای بینشون. توی این حفره‌ای که مارکر گذاشتم، حفره آخری، فقط یه دونه پایه بلند میبافم. بعد دیگه یه زنجیرم نمیخواد بزنیم. کارو برمیگردونم. الان که کارو برگردوندم، توی این حفره من پایه وصل میزنم، همون حفره اولی به این صورت. بعد 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. خب حالا که 3 تا زنجیره زدم، میرم حفره بعدی و بافت نرمالم رو میزنم. 3 تا پایه بلند، یه دونه زنجیره. خب 3 تا پایه بلند اینجا میبافم، یه دونه زنجیره میزنم، میرم خونه بعدش، دوباره حفره بعدش و 3 تا پایه بلند رو میبافم و این رج که دیگه تا آخر میره دوباره برمیگردیم. این رج رو تا آخر میریم برمیگردیم. وقتی برگشتیم
الان حفره آخرمون میشه اینجا دیگه، این پله پله میاد بالا. شما میتونید باز تو این حفره‌ای که هست مارکر بذارین که متوجه بشین، ولی خب کار مشخص است چون خودش به صورت پله‌ای داره کم میشه. این الان میشه حفره‌ای که من رج بعد باید ببافم. خب من این رج رو میبافم، رج بعدم میبافم، باز میایم این آخر کار رو با هم دیگه ببافیم که بعد بقیه‌اش رو شما ببافین. خب دوستان من کار رو بافتم و به آخر رج رسیدم. الان به اینجایی رسیدم که یه دونه پای بلند بوده، 3 زنجیره بوده و یه زنجیره این فضای بینشون رو میذارم و بعد میزنم و بعد از اون توی این حفره یه دونه پایه بلند میبافم به این صورت. حالا کارو برمیگردونم توی همین حفره اول یه دونه پایه وصل میزنم، 3 تا زنجیره میزنم. اینجا دیگه فضای زنجیره یه رج اضافه کردم، یعنی وقتی که داریم وصل میزنیم مثل رج قبلی من پای بلند میخوام ببافم، فضای زنجیرم اضافه کنم، اینجا اضافه نمی کنم. بازم فرقی نداره، شما میتونید اضافهش کنین، من اینجا اضافه نمی کنم. خب بعد 3 تا پای بلندم رو میبافم، یه زنجیرم رو میبافم، میرم حفره بعدی، باز کار رو تکرار میکنم. خب ما فقط این سمت کار کاهشی داریم که به این صورت هستش و هر رج تکرار میشه تا به اندازه. حالا اندازه هاشو بهتون بگم. تا به اندازم چطوری؟ حالا من اون تیکه رو بافتم بهتون نشون بدم. این تیکه‌ای که کاهشی داریم، این تیکه وقتی هم میخوایم اندازه بگیریم متر رو اینجوری نمیذاریم، متر رو اینجا این رجی هست که من بافتم میام پایین، اینجا میشه این دقیقا. من متر رو میذارم، برای من میشه 10 سانتی متر، اینجاست 10 سانتی متر دقیقا. من به اندازه 10 سانتی متر بافتم، یعنی همون رج اینجا، من اینجا متر میذارم، نه به این صورت، منظور من اون تیکه است. خب به این اندازه میبافیم. برای سایز ها هم سایز X small medium large X large 10 سانتی متر، 2X large یا 10 سانتی متر این رج رو اینا رو ببافن. بعد که اینا رو بافتیم منم برمیگردم که با هم دیگه این تیکه رو ببافیم، این تیکه‌ای که قرار دکمه و اینا بخوره. خیلی خوب دوستان من اینو بافتم، 11 تا رج کاهشی داشتم و اندازش هم 10 سانتی متر هست. حالا این رج دیگه کاهشی ندارم و بافتم هم تغییر پیدا میکنه به بافت پایه کوتاه. خب یه دونه زنجیره میزنم اینجا، کارو برمیگردونم. کاری که اینجا میخوام انجام بدم اینه که من توی این پای بلنده پای کوتاه میبافم، این حفره وسط هم پای کوتاه میبافم، توی هر کدوم از این خونه ها پای کوتاه میبافم، حفره بعدی پای کوتاهشو نمیبافم. ما کاری که داریم میکنیم اینه که یکی از حفره ها توش پای کوتاه میبافیم، یکی از حفره ها پای کوتاه نمیبافیم. الان این نمیبافم، میرم بعدی 3 تا پایه کوتاه من روش میزنم، دوباره اینو میبافم، دوباره رو سر هر کدوم از اینا هم یه دونه پایه کوتاه میزنم. خب قبلی رو بافتم، این یکی داخلش رو پایه کوتاه نمیبافم و میرم رو سر این پای بلنده پای کوتاه میزنم، 1 2 و رو سر پای بلند سومی هم پای کوتاه میبافم، این یکی دوباره توشو میبافم، یک در میون، دوباره رو سر هر کدوم از این پای بلنده ها من پایه کوتاه میبافم، این یکی رو بافتم، این یکی رو نمیبافم، یه لحظه بافتم نبافتم، این یکی رو نمیبافیم. خب دوباره میرم رو سر اینا پایه کوتاه میبافم. خب اینو نبافتم، اینو میخوام ببافم. حالا گیجم شدم ببینم درست، 1 2 3 آره درست، اینو بافتم. حالا رو سر این پای بلنده هم پای کوتاهشونو میزنم، اونو بافتم، این یکی رو نمی بافم، دوباره
رو سر این پای کوتاه هم پای کوتاه میبافم. دوباره این یکی رو میبافم. یه دونه از این حفره ها رو میبافیم، یه دونه از این حفره ها رو رها میکنیم. اون یکی قبلی رو بافتم، اینو رها میکنم. دوباره میرم رو سر این پای کوتاه ها پایه کوتاه میبافم. دوباره این یکی حفره رو میبافم. دوباره رو سر این پای بلندا پایه کوتاه میبافم. این حفره رو بافتم، این حفره رو رها میکنم، میام رو سر پایه بلندا پایه کوتاه میبافم. اینو رها کردم، این یکی حفره رو الان میبافم و رو سر اینا هم پایه کوتاه میزنم. اون حفره رو بافتم، این حفره رو رها میکنم، میام رو سر این پایه بلندا هم پایه کوتاه میزنم و رو سر این زنجیر 3 تا زنجیر رو سر زنجیر سومم یه دونه پایه کوتاه میزنم. الان رفت و برگشت 3 تا 4 رج اینجا رو میبافیم. توی هر پایه یه دونه پایه کوتاه میبافیم. یه زنجیر زدم، کارو برگردوندم. الان تو هر کدوم از این پایه کوتاه های رج قبلی یه دونه پایه کوتاه میبافم تا آخر این رج. این تیکه جلو هست. حالا من یه ذره کار بیارم عقب. خب این الان نصف تیکه جلوی ما هست، اینجا تا اینجا، از اینجا تا اینجا، که اینجایی هم که مارکر گذاشتیم سرشونه ما بود و این میشه الان نصف تیکه پشت. خب ما تیکه جلو رو بافتیم، این تیکه رو. حالا برای تیکه پشت به این اندازه‌ای که اینجا ما کاهشی داشتیم رج‌های کاهشی رو میشماریم. بر من 11 تا بود، 11 تا رج کاهشی. ما اون 11 تایی که اونجا بافتیم رو از اینجا هم کار رو شروع میکنیم و میبافیم. حالا من آره اونجایی که مارکر گذاشتیم دقیقاً وسط کار بود برای سرشونه. برای تیکه پشت دو تا دسته ستایی میتونیم رها کنیم یا بیشتر، بستگی به شما داره. و تو حفره بعدش مثلا من کاری که میخوام انجام بدم تو حفره دومی بعد از مارکر میخوام بافت انجام بدم، ولی شما میتونید بیشتر رها کنید. مثلا میتونید تو حفره اونوری کارو انجام بدین توی این حفره. و به اندازه‌ای که اینجا بافتیم من 11 رج بافتم. 11 رج از اینجا رفت و برگشتی میبافیم. حالا رج اول رو با هم میبافیم. این گره بزنم اول و نخم رو وارد کنم. اینجا فضای اینور مارکر من نخم رو وارد میکنم و 1 2 و 3 از 3 تا پای بلند توی همین حفره میبافیم. 1 2 و 3. دقیقاً کار رو تکرار میکنیم. یه زنجیره میزنیم، میریم حفره بعدی، 3 تا پایه بلند میبافیم توی این حفره. 2 و 3. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میرم حفره بعدی، 3 تا پایه بلند میبافم. 1 و 3. یه زنجیره میرم حفره بعدی، 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. خب یه زنجیره میرم حفره بعدی. این کار تکرار میشه. این تیکه پشت هست. ما الان از اینجا رفت و برگشتی کار رو میبافیم. هم دیگه به همون صورت بافته میشه. حالا این رج رو من آخر کار میام با هم دیگه رج بعدش رو شروع کنیم که بقیه کار رو شما ببافید. خیلی خب تیکه پشت این رج رو که بافتم به آخر رج رسیدم و اینجا توی این حفره من 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. 4 تا زنجیره میزنم، 3 4 و کارم رو برمیگردونم. حالا توی این حفره
3 تا پایه بلند میبافم. دقیقا کار تکرار میشه. یه زنجیره، تو حفره بعدی 3 تا پایه بلند، یه زنجیره، حفره بعدی 3 تا پایه بلند. خیلی خوب دوستان، اینو به اندازه همون تیکه جلو، همون رج هایی که برای تیکه جلو بافتیم برای تیکه پشتم ببافیم. منم اینو میبافم، میام که بقیه کار رو با هم دیگه ببافیم. اینم که دیگه تکرار همون رج هست. اینجا رو نگاه کنید، یه رج آخر کار ما 4 تا پایه بلنده، یه رج با 3 تا زنجیره یا همون پایه بلند شروع میشه، یه پایه بلند و حفره ها به این صورت هستش. خب من اینو میبافم، برمیگردم. خیلی خوب دوستان، من الان این تیکه پشت رو، این تیکه رو به اندازه اون 11 رج، برای من 11 رج بود، برای شما به اندازه سایزتون که گفتم که رو من بافته بودم، همون مقدار رو الان به تیکه پشت رفت و برگشتی بدون کاهشی افزایشی اضافه کردم. الان کار، حالا بارو کنم، اینجا نور هم کم هست، این تیکه پشت الان هست، اینم تیکه جلو که از سرشونه رو هم دیگه میان و این میشه نصف کار. اندازه این الان به اندازه 1/2 دور سینه به اضافه آزادی دلخواه هست. یعنی ما 1/2 دیگه هم همینجوری دقیقا شبیه همین رو میبافیم، فقط این که ما اون تیکه جلوی کار رو نمیبافیم، چون برای جای دکمه میخوایم جا دکمه اضافه کنیم. برای این یکی سمت کار ما میخوایم جای دکمه ایجاد کنیم، جای دکمه رو مشخص کنیم، به خاطر همین کامل نمیبافیمش. خب برای اون سمت کار گفتم 3 یا 4 رج ببافین. اگه 3 رج بافتین که یه رج فقط رج اول روی این پای کوتاه میزنید، 2 رج بعدی رو میخوایم جا دکمه بزنیم. اگرم 4 رج بافتین که فقط که 2 رج رو پای کوتاه میبافین، بعد 2 رج آخرین رج سوم و چهارم این رجی است که الان میخوایم با هم دیگه ببافیم. خیلی خب، من اینو مارکر گذاری کردم، تقسیم بندی کردم، 5 تا دکمه میخوام بذارم. اینجا اولی مارکرم رو گذاشتم تو خونه دوم. این جایی که مارکر گذاشتم همون جایی که من زنجیره میزنم که فضا ایجاد بشه برای جا دکمم. بعد اینجا، از اینجا بعد از اینکه مارکر گذاشتم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا خونه بینشونه. توی 12می مارکر گذاشتم. دوباره اینجا بینشون 11 تاست، تو 12می 11 تا 12می 11 تا، اینجا خورده سومی یه ذره اومده بالاتر. شما هم به همین صورت تقسیم بندی میکنید، 4 تا 5 تا دکمه هر چقدر که دوست دارین. خب برای جا دکمه جلوی کار گفتم که اگه 4 رج برای اون سمت کار بافتین، توی رج سوم اینجا شروع میکنیم جای دکمه رو مشخص کنید. اگه برای اون سمت کار 3 رج پای کوتاه بافتین، توی رج دوم این رج رو اضافه میکنید. خب اینجا پای کوتاه اول، پای کوتاه دومم رو میبافم، بعد اینجا یه دونه زنجیره میزنم، این خونه رو هم رها میکنم، میرم خونه بعدی پایه کوتاه میبافم. دوباره این خونه های بینش رو هم پایه کوتاه میبافم تا به اون مارکر میرسم. به جای مارکر زنجیره میزنم، خونه ای که مارکر گذاشتم و رها میکنم و تو خونه بعدیش پایه کوتاه میبافم. این میشه حفره ای که ما ایجاد میکنیم برای دکمه. این برای دکمه من کوچولو هست و من همینقدر برام کافی هست که این دکمه رو بذارم داخلش. ولی اگه برای شما دکمه هاتون بزرگتر باشه، مقدار بیشتری آزاد میکنیم، مثلا 2 تا 3 تا خونه رو رها میکنیم به این صورت. اگه دکمه بزرگی دارین 1 2 و تقسیم بندی هم دیگه فرق میکنه، موقع 2 تا خونه رها میکنیم، مثلا این 2 تا رو که بافتم اینجا 2 تا زنجیره میزنیم، از پایینم 2 خونه رها میکنم، رو خونه بعدی پایه کوتاه میبافم و اینجا پایه کوتاه میبافم. بستگی به سایز، اگه دکمه‌تون باز هنوز بزرگتر هست 3 زنجیره 3 خونه رها میکنین. خب من خونه‌ای که اینجا رها کردم، خونه قبل مارکر رو نبافتم، خونه مارکرم نبافتم، اینجا هم همین کارو میکنم. اینجا خونه قبل مارکر هست و مارکر 2 تا زنجیره میزنم و این 2 خونه رو رها میکنم
میرم رو خونه بعد از مارکر پایه کوتاه میبافم و اینجا هم پایه کوتاه میبافم تا دوباره به خونه قبل از مارکر برسم. خب دوباره اینجا پای کوتاه بافتم، به خونه قبل مارکر رسیدم، 2 تا زنجیره میزنم، این خونه قبل رو و خونه که مارکر توش هست رو رها میکنم، میرم رو خونه بعد از مارکر و پایه کوتاه میبافم. توی این خونه هم هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم. الان حفره‌ای که ایجاد کردیم به این صورت دیگه دکمه‌تون رو هم میذارین داخلش. ببینم چند تا باید رها کنین برای دکمه‌تون، بستگی به سایز دکمه شما داره. خب اینجا هم بافتم، به دونه قبل از مارکر رسیدم، 2 تا زنجیره میزنم، این 2 تا دونه رو رها میکنم، دونه رو سر دونه بعد از مارکر پایه کوتاه میبافم. خب اینجا هم به اینجا رسیدم، 1 2 این 2 تا دونه رها میکنم، 2 تا زنجیره میزنم، میرم رو دونه آخری پایه کوتاه میبافم. یه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم. الان رو سر دونه اولی یه دونه پای کوتاه میبافم. توی این فضای زنجیرهایی که ایجاد شده 2 تا زنجیره زدم، 2 تا پای کوتاه میبافم. اگه دکمه شما بزرگتر هست و اینجا 3 تا زنجیره ایجاد کردین، رو سر همون تعداد زنجیره که ایجاد کردین همون تعداد پای کوتاه هم الان اونجا میبافین. رو سر پای کوتاه بعدش و این پای کوتاه ها رو روشون پای کوتاه میبافم. خب اینا رو بافتم، دوباره رسیدم به این فضای زنجیره‌ای که ایجاد کردم و توش 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. دوباره اینجا هم پایه کوتاه میبافم، داخل این پایه کوتاه ها پایه کوتاه میبافم تا به فضای زنجیره بعدی میرسم و توی فضای زنجیره ها 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. دوباره رو سر این پایه کوتاه ها پایه کوتاه میبافم. تا آخر رج به همین صورت کار رو میبافیم و نخ رو قیچی میکنیم. خیلی خب بچه ها، من تیکه پشت جلو این کلن این 2 طرف کار رو بافتم و برای تیکه پشت بچه ها اون قسمتی هست که تیکه پشت ما بافته بودیم، ما 1 سمت کار رو 1 رج کمتر میبافیم که برای این اون دوتا رو با هم دیگه بهش وصل کنیم اون 1 رج رو. این کار رو میتونید انجام بدید. کار دیگه هم که میتونید انجام بدین این که 2 تا تیکه رو دقیقاً به همون اندازه میبافین، 1 رج اضافه میکنید، 1 رج اضافه تر برای وصل کردن 2 تا تیکه پشت به هم دیگه است میبافین و اون فاصله ای که ایجاد میشه رو فاصله جای دکمه که جلوی کار هست در نظر میگیریم. ولی خب من 1 رج رو کمتر بافتم و الان میخوام 1 رج رو تیکه پشت رو کمتر بافتم، یکی از تیکه های پشت رو، و اینجا اون رج رو دارم اضافه میکنم، همزمان که دارم میبافم وصلش میکنم به اون سمت کار. به خاطر همین 2 تا سمت کار من شبیه هم دیگه نیستن. من هر جایی که باشین، الان اینجا اگه باشین که رجی هست که ما به این صورت میبافتیم دیگه، 4 تا زنجیره میزدیم میرفتیم حفره بعدی 3 تا پای بلند. اگه تو این رج آخرتون اینجا 2 تا زنجیره میزنیم، این 2 تا زنجیره حکم پای بلند اول رو داره و وصلش میکنیم به این یکی پایه بلند، رو سر این پایه بلند وصلش میکنیم یا تو حفره. من رو سر پایه بلند اول وصلش کنم، نگاه کنم، نه توی حفره وصلش میکنم، کار تمیزتر در میاد. با پایه کوتاه توی این حفره به این صورت گرفتم، روبرو هم دیگه کارو از داخل بردم و با پایه کوتاه وصل کردم. حالا این پایه بلندی که بافتم و وصل کردم به این پایه بلند.
حالا میام حفره بعدی، کاری که ما انجام میدادیم یه زنجیره میزدیم، بعد تو این حفره 3 تا پای بلند میبافیم. الان ما یه زنجیرمون رو حذف میکنیم. اون یه زنجیره الان ما به جاش پای کوتاه زدیم و وصل کردیم به این خونه و بعد الان میریم حفره بعدی 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 و 3. خب الان این 3 تا پایه بلند که بافتم با وصلش کنم به این حفره اون یکی تیکه. به این صورت برش میگردم، غلاف فرو میکنم و پای کوتاه میبافم توش به این صورت. حالا دوباره میام سر این یکی حفره اون رجی که داریم میبافیم و توی 3 تا پای بلند میزنم. ما رج این یکی تیکه رو داریم میبافیم، یه رج کمتر بافتیم و همزمان که میبافیم داریم وصلش میکنیم به اون یکی تیکه پشت. الان این 3 تا رو که بافتم وصل میکنم به حفره بعدی. دوباره میام حفره بعدیش و 3 تا پای بلندم رو میبافم به این صورت. 2 و 3. دوباره میرم حفره این یکی تیکه و با پای کوتاه بهش وصل میکنم. دوباره 3 تا پای بلند توی این حفره میبافم. 1 2 و 3. میرم حفره بعدی این و به این صورت پای کوتاهمو میبافم. کار تا آخر رج تکرار میشه. 2 و 3 و وصلش میکنم با پای کوتاه وصل کنم و کار به این صورت تکرار میشه. به این صورت در میاد برای شما. ولی اگه رجی که شما الان تموم کرده بودین یه رج میخواین ببافین، رو رجی باشه که شبیه این باشه. خب حالا اونو هم بهتون میگم با اونو چجوری با به هم وصل کنید. اگه رجی که الان ببافین اینجوری تموم شده که با یه دونه پای بلند تموم شده و ما اینجا باید پای کوتاهمون رو میبافتیم، 2 تا پای کوتاه رو هم دیگه میبافتیم. اول اینجا بس کنم من اینو، اگه نختون رو قیچی نکردین که چه بهتر، اگه نختون رو قیچی کردین الان نخ وصل میکنین مثل من. توی حفره من 2 تا پای کوتاه رو هم دیگه میبافتم که حکم پای بلند اول رج رو داشت. خب من بعد از این که این کارو کردم میام وصلش میکنم به این تیکه، به حفره اول یا این حفره بین اینا. اینجا به اینجا میخوام وصلش کنم با پایه کوتاه. خب وقتی این کار رو انجام دادم من الان نمیرم حفره بعدی رو ببافم. الان میام توی همون حفره 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 3 تا پایه بلندم رو که بافتم میرم حفره بعدی و پایه کوتاه میزنم. دوباره میام سر این یکی حفره 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. میرم تو حفره بعدیش پای کوتاه میبافم. دوباره اینجا میشه 3 تا پایه بلند و 3 تا پایه بلند که میرم رو تیکه اونوری و پای کوتاه وصل میکنم. دوباره برمیگردم همون جایی که داشتم میبافتم، 3 تا پایه بلندم رو میزنم 3 و میرم رو یکی تیکه و با پای کوتاه وصلش میکنم. برای اینم کار به این صورت در میاد. تنها نکتهش همینجا بود. اگه کار ما رجی هست، خب ما دقیقا همون جوری که قرار ببافیم میبافیم. خب ما یه رج پای بلند بود، یه رج یه پای بلند، 3 تا پایه بلند، 4 تا، یعنی 4 تا پایه بلند تو حفره اینجا بافته میشد. این رج هم ما همین کار رو میکنیم. این کاری که الان انجام دادم، اول پای بلندم رو بافتم وصلش کردم به اون حفره، بعد اومدم 3 تا پای بلند توی این حفره بافتم، نرفتم حفره بعدی. فقط این 2 مدل شما کارتون تموم میشه، یا اونجوری که قبلی انجام دادیم یا اینجوری، و کار رو تا آخر میبافین و بعد هم نخ رو قیچی میکنید. خب الان ما این 2 تیکه پشت رو به هم وصل کردیم. ما یه مستطیل اینجوری داریم که این میشه یقه ما، اینم میشه تیکه جلو، اون میشه تیکه پشت. حالا اینو نادیده بگیریم، من اینو بافتم و اندازه اینجا تا اینجا هم که بخواین در نظر بگیرین الان برای سایز من شده 60 سانتی متر. خب اگه این اندازه رو گرفتین و به هر دلیلی دوست داشتین هنوز فضای بیشتری داشته باشین، از این تیکه پهلو قبل از اینکه آستین رو وصل کنیم
1 تا 2 رج اضافه میکنین که هر چقدر به این تیکه اضافه کردین به این تیکه پهلو هم اضافه میکنین. من اینجا الان آستین رو بافتم، شما هنوز نبافته این، یعنی اگه به این سمت اضافه کردین به اون سمت هم اضافه کنیم. فکر میکنم این اندازه مناسب هست، ولی اگه باز دوست داشته باشی هنوز هم میتونین از اینجا بهش اضافه کنید. خب اگه اضافه کردین یا نکردین، الان دیگه میخوایم بریم آستین رو ببافیم. الان این کار رو میپوشین که تا اینجا اینجوری هست و این تیکه الان تقریبا از سرشونه میفته پایین و شاید هم بیشتر، برای من که خیلی پایین تر افتاده، من نمیدونم سایزهای دیگر رو. و این تیکه رو ما میخوایم آستین ببافیم و بستگی به شما داره چقدر میخوای گشادی آستین باشه. کار رو که بپوشین با متر اندازه گیری میکنیم و مارکر میذاریم که این تیکه رو آستین. خیلی خوب دوستان، الان برای آستین من اینجا مارکر گذاشتم، تیکه‌ای که میخوام برای کارم رو پوشیدم و این از سرشونه من کاملا افتاده بود و اندازه‌ای که من در نظر گرفتم برای اندازه آستینم 18، یعنی اینجا 18 اونجا 18، 36 سانتی متر میشه. این دور حلقه بالای آستین من نیست، زیر بغل نیست، این پایین تر هست و روی بازوی من هست و همینم حسابی خودش برای بازوی من گشاد هست. خب الان قبل از این که من آستین رو شروع کنم این تیکه رو میخوام تیکه های پهلو رو ببافم، بعد از اینجا آستین رو ببافم. خب الان ببینید ما کار اینجاییم، دقیقا هم این سمت هم اون سمت شبیه همه. ممکنه برای شما جایی باشه که 4 تا پای بلند است، یعنی یه 3 تا زنجیر 3 تا پای بلند که 3 زنجیر اول حکم پای بلند اول داره، در واقع میشه 4 زنجیر، یعنی ممکنه این رج باشین. شما الان ممکنه کارتون توی این مرحله باشه که مثلا این 2 تا تیکه رو باید به هم دیگه وصل کنید. خب من برای این تیکه بهتون میگم، برای اون تیکه هم میگم. فقط یه چیزی که ما برای وصل کردن باید بدونیم این که وقتی من دارم این کار رو به این کار وصل میکنم، دقیقاً بافتی که باید تو این خونه انجام میدادم و انجام میدم و وصلش میکنم به این یکی تیکه یا اون خونه، هر چیزی که باشه، حالا تیکه پشت باشه، آستین باشه، هر چیزی، و کاری که تو اون خونه هم انجام میدادیم. خب الان ما برای این یکی حفره کارمون چیه؟ وقتی حفره ما با پای بلند بوده، این حفره بزرگه بوده، وقتی ما کار شروع میکردیم توش 3 تا زنجیره که حکم پای بلند اول داره و 3 تا پای بلند توش میبافتیم توی این خونه و توی این خونه هم همین کار رو انجام میدادیم. این کار انجام. خب الان ما همین کار رو انجام میدیم به این صورت بهتون میگم. حالا یه دونه گره اول میزنیم. خب کارم رو وصل میکنم به این حفره یا داخل اون سر پای بلنده، هیچ فرق نمیکنه حالا کجاش وصل کنم. حالا من وصل میکنم با حفره، کار رو به این حفره وصل میکنم با پایه وصل. خب کاری که انجام میدادم، من 3 تا زنجیره میزدم، بعد 3 تا پای بلند. خب من این 3 تا زنجیره رو که زدم حکم یه پای بلند داره، اول وصلش میکنم به این حفره، داخل این حفره پای کوتاه میبافم. الان ما این رجی این حفره بزرگ، این حفره بوده که 3 تا زنجیره و 3 تا پای بلند توش میبافتیم، 1 2 و 3. الان این حفره بعدی، حفره این ما نباید بریم حفره بعدی. چرا؟ چون ما باز اینجا این رجی بودیم که توی این هم باز 3 تا ما پای بلند میبافتیم. خب الان ما 3 تا پای بلندی که بافتیم و باید وصل کنیم به اینجا، به این صورت، که اگه این کارو نکنیم بریم اونور کارمون کجکی در میاد. دوباره بقیه کار دیگه تکرار میشه. میایم حفره بعدی، 3 تا پای بلند میبافیم، 1 2 و 3. دوباره وصلش میکنم به حفره بعدی اون یکی تیکه. الان برمیگردم سر اینجا، 3 تا پای بلند میبافم، 1 2 و 3. خب اگه کار شما جایی باشین که با 4 تا پای بلند شروع میشه، کاری که شما میکنید مثلا اگه 4 تا پای بلند شروع میشه، باز هم به خودمون میگیم که خب ما اگه 4 تا پای بلند شروع میشدیم، رج بعد رجی بوده که 4 تا پای بلند رجی بوده که 4 تا پای بلند شروع میشده،
اول 3 تا زنجیره میزدیم اینجا، بعد میرفتیم حفره بعدش، یعنی اینجوری باید میبافتیم. خب ما کاری هم که میکنیم میایم 3 تا زنجیره میزنیم وقتی اگه با 4 تا پای بلند در اومده باشیم، 3 تا زنجیره میزنیم و وصلش میکنیم به اون تیکه اول، مثلا اینجا اگه با این کارمون شروع شده باشه. 3 تا زنجیره اینجا که زدم 3 تا زنجیره میزنم و وصلش میکنم به اون 3 تا زنجیره اینجوری. بعد دوباره برمیگردم پای حفره بعدیشو میبافم، 3 تا پای بلند میزنم، بعد میرم رو حفره بعدی. اگه با 4 تا زنجیره شروع کرده باشین این بر 4 تا اینجا برم 4 تا مشکل نداره، فقط اون پای بلند اول بافته میشه بعد حفره بعدی وصل میکنیم. ولی اینجا یه ذره گیج کننده میتونه باشه برای وقتی هست که کار ما دوتاش با این حفره شروع میشه که باز من گفتم این کار رو انجام میدیم دیگه. و روی اینا بافت انجام میده. الان روی این دوباره 3 تا پای بلند میبافم و میرم روی این تیکه وصل میکنم با پای کوتاه به این یکی حفره. دوباره برمیگردم اینجایی که داشتم میبافتم، 3 تا پای بلند میبافم، 2 و 3 وصلش میکنم به اینجا، 1 2 و 3 و وصلش میکنم به اینجا تا اون بالا میرم، 1 2 و 3 و وصل میکنم با پای کوتاه به اونجا، 2 و 3 با پای کوتاه وصل میکنم با حفره اون یکی تیکه. ما با نخ و سوزن هم میتونیم اینا رو به هم وصل کنیم. اینجوری کار خیلی تمیز در میاد یه تیکه، ولی خب اگه دیدین خیلی گیج کننده بود میتونید با نخ و سوزن هم اینا رو روبرو هم دیگه قرار بدیم و رو حالت بارونه بذاریم و کار رو ببافیم. خب الان من رسیدم به این حفره. الان این حفره‌ای که من مارکر گذاشتم حفره‌ای است که میخوام آستین رو وصل کنم. 3 تا پای بلند اینجا میبافم، 1 2 و 3. این حفره‌ای که من آستین با وصل کنم. پس من وقتی کارم رو برگردونم باید روی این پای بلند اول که الان اینجا زدم یه دونه مارکر بذارم که اول رج من برای آستین هستش و این کار رو دور میزنم دور این آستین رو. همین یه زنجیره رو فراموش نکنید. اینجا دیگه ما به جای وصل نمی کنیم، دوباره کارمون رو نرمال میبافیم. یه زنجیره تو این حفره، 3 تا پای بلند، 2 و 3. بعد یه زنجیره میریم حفره بعدی، 3 تا پای بلند، 1 2 و 3. دوباره یه زنجیره میزنم میرم حفره بعدی و 3 تا پای بلندم رو میبافم، 1 2 و 3. یه دونه زنجیره میرم حفره بعدی، 3 تا پای بلند. این کار رو دور میزنیم تا به اون یکی مارکر برسیم. منم میبافم برمیگردم که با هم بقیه کار رو ببافیم. خب به آخر رج رسیدم، به این یکی مارکر رسیدم. توی این مارکرم که گذاشتم 3 تا پای بلندم رو میبافم، 1 2 و 3. حالا وصلش میکنم به اون پای بلند اولی که برای آستین بافته بودیم و توش مارکر گذاشته بودم. یه زنجیرم هم میزنم و الان با پای وصل به اینجا وصلش میکنم. حالا که وصلش کردم 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 و کارو برمیگردونم. ما کارو رفت و برگشتی انجام میدیم. الان همین جایی که کارو برگردوندم توی همین حفره 2 تای دیگه پای بلند میبافم، 1 و 2. یه زنجیره میزنم میرم رو حفره بعدی و 3 تا پای بلند میبافم، 1 2 3. یه زنجیره رو میزنم میرم حفره بعدی و 3 تا پای بلند میبافم، 2 و
3 دوباره یه زنجیره، میرم حفره بعدی و 3 تا پای بلندم رو میبافم. یه زنجیره و کار رو دور میزنیم، کار رو میبافم تا آخر رج. دوباره حفره بعدی 3 تا پای بلند، 2 و 3. خب من این کار رو میبافم، برمیگردم برای آخر رج که با هم انجام بدیم. خب دوستان من به آخر این رج رسیدم برای آستین. حالا وصلش میکنم به اون پای بلند اولی که توی اول همین رج بافته بودم، یعنی میشون 3 تا زنجیره، زنجیره سومش دیگه حکم پای بلند رو داره، بهش میگیم پای بلند. خب به اینجا وصلش کردم با پای وصل. الان که این کارو میکنم همینجا 3 تا زنجیره میزنم، بعد کارو برمیگردونم. ما رفت و برگشتی کار انجام میدیم، هر رج همین رج تکرار میشه. و کاری که برگردوندم تو حفره‌ای که روبرومون هست که 3 تا زنجیر اومدیم بالا، 2 تای دیگه پای بلند میزنیم، یه زنجیره، میریم حفره بعدی. دیگه ما به اندازه‌ای که دوست داریم بلندی آستینمون باشه رفت و برگشتی این کار رو انجام میدیم. بعد که انجام دادیم میایم با هم دیگه این مچی آستین رو هم ببافیم. خیلی خوب دوستان، من آستین رو اندازه‌ای که برای آستین خودم بافتم به اندازه 25 سانتی متر آستین رو بافتم و بعد از اینکه آستین رو بافتیم میخوایم این تزیینی جلوی آستین رو اضافه کنیم. دقیقا کاری که برای اون تیکه جلوی کار انجام دادیم بر سجاف اینجا هم انجام میدیم. خب الان یک توی هر کدوم از این پایه های بلند رج قبلی یه دونه پای کوتاه میبافیم، توی حفره ها هم یک در میون پای کوتاه میبافیم. یعنی این اولیه رو میبافم، بعد این پای کوتاه رو میبافم، پای بلند رج قبلی بخشید، بعد پای بلند رج قبلی هم باز توش پای کوتاه میبافم و این یکی. الان این حفره رو نمیبافم، میام رو سر این 3 تا پای بلنده رج قبلی 3 تا پایه کوتاه میبافم. خب حفره قبلی رو نبافتم، این یکی حفره رو میبافم. دوباره توی هر کدوم از این پای بلندایی که تو رج قبل زدیم یه دونه پای کوتاه توش میبافیم. حالا اون یکی رو بافتم، اینو نمیبافم و تا آخر رج تکرار میشه. این حفره رو الان میبافم، اینو نمیبافم، الان میرم اینجا. خب رج پای کوتاه اول آستین رو بافتم. وقتی رسیدیم به اونجا به پای کوتاه اولی پایه وصل میزنم، یه زنجیره میزنم و همینجا کار رو میرم جلو. توی همین خونه‌ای که الان پای وصل زدم یه دونه پای کوتاه میبافم و تو هر کدوم از این پای کوتاه‌های رج قبل هم من یه دونه پایه کوتاه میبافم تا به آخر رج برسم و باز به همون صورت وصلش میکنیم به پای کوتاه اولی که زدیم. خیلی خوب دوستان، برای مچی آستین فقط 3 رج، ما کل رجایی که پای کوتاه میبافیم 3 رج هست. بعدش هم اون بافته پیچه که 2 رنگ پایین کار رو میبافیم. اینو من با قلاب سایز 2.75 میتونیم هم یه ذره سایز قلابمون رو باز بزرگتر کنیم یا کوچیکتر، بستگی به خودتون داره. اینا یه دونه گره میزنم به همین صورت که گره روی قلاب هست، به این جای لباس هست که زیر بغل هست به اونجا وصلش میکنم، میشه با پای کوتاه به این صورت. با پای کوتاه وصل میکنم، 2 تا زنجیره میزنم توی همون پای کوتاه، من پای کوتاه میبافم 4 بار کارو تکرار میکنم. 2 تا زنجیره تو پای کوتاه، پای کوتاه، 2 تا زنجیره تو پای کوتاه، پای کوتاه، 2 تا زنجیره تو پای کوتاه، پای کوتاه، 1 2 3 تا پایه اینجا را میکنم، میرم رو پایه 4 من پایه کوتاه میبافم. اینو همینجوری نگهش میدارم اینجا و یه گره میندازم با رنگ دیگه که دارم، رو قلاب نگهش میدارم، میام اینجا که 1 2 3 تا پایه بین این رها کرده بودیم تو پایه وسطی پای کوتاه میبافم به این صورت و 5 بار تکرار میکنم. 2 تا زنجیره، یه پای کوتاه،
2 تا زنجیره یه پای کوتاه، دوبار 2 تا زنجیره یه پای کوتاه، 3 2 تا زنجیره یه پای کوتاه، 4 ببخشید گفتم 5 تا، فکر کنم 4 بار تکرار میکنیم بچه‌ها. اینو میارم به سمت خودم این دوتا و اینجا یه پایه رها میکنم، میرم رو پایه بعدیش و پایه کوتاه میبافم به این صورت. حالا دوباره 1 2 2 تا زنجیره میزنم تو پایه کوتاه 2 تا زنجیره تو پایه کوتاه این 2 بار، 3 بار و اینم 4 بار. حالا نخ قهوه‌ای اون دوتا رو به سمت خودمون نگه میداریم، از اینجا یه پایه رها میکنیم، تو پایه بعدی پایه کوتاه میبافیم، دوباره نخ قهوه‌ای رو شروع میکنیم به بافن. کار به همین صورت تکرار میشه. دوباره اینم 2 تا زنجیره یه پایه کوتاه تو اون پایه کوتاهی که بافته بودیم، 2 تا زنجیره یه پایه کوتاه تو پایه کوتاه قبلی، 2 زنجیره یه پایه کوتاه، 2 زنجیره و اینم یه پایه کوتاه. خب اینجا هم باز دوباره من یه پایه رها میکنم، رو پایه بعدیش من پایه کوتاه میبافم. خب این از پایین آستین. پایین آستین رو به این صورت ما وصل. خب این از این کار. حالا بریم سراغ این بستی که من زدم. این هم که پایه بست هست، من روی کار پایه بست زدم. اینجا 3 رج من بافته بودم، اون رج وسط میشه دقیقا. مثلا اینجا بخوام بهتون بگم یکی از این رجا رو هر کدوم من کلا 3 رج زدیم. اینو من بعدا با باز کنم. توی یکی از اون رجی که میخواین بستتون رو بزنین، اول یه گره میزنیم، از اینجا یه گره میزنم. خب بعد توی اون رجی که میخواین کارو بریم پیش قلاب وارد میکنیم. من برای اینجا قلاب سایز ریزتر وارد کردم، ولی بچه ها حتما با بستاتون شل نباد محکم بزنین، کارتون جمع میشه. خب این گره رو آوردم بیرون و مستقیم توفره بعدی میرم و یه دونه بست میزنم از زیر، نخو میگیرم میارم بیرون از توی این، دوباره اینو میکشم و میرم رو حفره بعدیش و بست میبافم. به همین صورت دور تا دور کار رو بست میبافم به این صورت. این بافتو شما میتونین برای هر جایی که دوست داشته باشین برای این لباس استفاده کنین. من بر پایین شلوار یه رج گذاشتم، حالا هنوز نمیدونم بازش کنم یا بذارم باشه، ولی فعلا اینو گذاشتم، این رج بست. و بچه دیگه به همین صورت رو همون رج میریم تا برسیم به آخر. خیلی خب من آستین رو هم بافتم، الان دیگه تقریبا میشه گفت لباس ما آماده است. ما فقط پایین کار رو داریم که ببافیم و یقه رو. خب اول میریم پایین کار رو میبافیم، اول میریم یقه رو میبافیم، در آخر میریم پایین کار. بعد در آخر هم یه تیکه یه گلایی هست که میخوایم بزنیم اینجا، یه چند تا طرح گل هست که آموزش اونا رو هم بهتون میگم. خب حالا برای یقه روی اصلی کار، جایی که روی اصلی کار هست و کنار اینجا، حالا از همینجا میخوام این رج رو پایه کوتاه ببافم. دور تا دور کارمون رو پایه کوتاه میبافیم تا به اون ور یقه برسیم. یه دونه گره میزنم. خب وصلش میکنم به این 5 تا. حالا میریم این ورتر، مشکل اینو ما بافت انجام دادیم، نیازی هم نیست بافت انجام بدیم. میایم اینجایی که
کاهشی بوده قبل از این پای کوتاه ها توی این حفره. قلاب فرو میکنیم، نخ که روی قلاب هست اون گره فرو میکنیم تو این حلقه، نخ میگیریم میاریم بیرون، 2 تا نخ قلابه، نخ میذاریم قلاب از توی در میاریم. این میشه پای کوتاه. یکی دیگه هم پای کوتاه همینجا میبافیم. حالا میریم حفره بعدی، هم 2 تا پای کوتاه میبافیم. حفره بعدی توی هر کدوم از اینها ما 2 تا پایه کوتاه میبافیم. اینجا هم 2 تا، بعدی هم 2 تا، 2 خب دوباره رسیدم اونجایی که مارکر گذاشته بودیم، اونجایی که تازه می‌خواستیم ردش کوتاه کنیم. اینجا هم همین کار رو انجام میدیم. نه اینجا یه ذره متفاوت است. اینجا که ما 2 تا از این دسته ستایی‌ها داشتیم با فضای بینشون، فضای بینش رو این یکی رو نمیبافم، میرم 3 تا پای بلند رو 3 تا پای کوتاه روش میبافم، 1 2 و 3. فضای این یکی رو میبافم و دوباره 3 تا پای بلند رو هم 3 تا روش میبافم، 1 2 و اینم 3. حالا رسیدم دقیقاً اینجا روی سرشونه هست، اینو هم باز میبافم، این فضای بین یه دونشون رو میبافم، یه دونشون رو نمیبافم. خب بعد رو سر این پای بلندام 3 تا پای بلند من میبافم، 1 2 و ما 3 تا پای بلند داریم. حالا میرسیم به تیکه پشت کارمون. خب الان ما اینجا همه پای بلند داریم. توی هر کدوم از این پای بلندا رج پای بلندی 2 تا پایه کوتاه میبافیم. بعدیش هم 2 تا پای کوتاه، بعدی هم 2 تا، 2 تا دیگه. به همین صورت میبافیم تا به اون ور یقه برسیم. خیلی خوب دوستان، من این رج رو بافتم و این رج ما نیاز داریم که تعداد پای کوتاهایی که من دور تا دور یقه رو بافتم رو بشمارم، چون نیاز داریم که یه عدد باشه که بر 3 بخش پذیر باشه به اضافه 1. تعداد پای کوتاهای دور تا دور یقه بر من 116 تا دونه هستش که باید بر 3 بخش پذیر باشه. 117 میشه اگه 117 تا داشته باشم بر 3 بخش پذیر میشه، یه دونه هم اضافه تر، یعنی یه دونه هم به اضافه 1. پس من نیاز دارم 118 تا داشته باشم و کاری که انجام میدم 2 تا دونه رو افزایشی دارم، یکی اول رج یکی هم آخر رج. اینجوری تعداد پای کوتاهای من میشه 118 که بر 3 بخش پذیر هست و یه دونه هم اضافه تر و شما هم همین کار رو انجام میدین. خب دوستان رج رو بافتم تا آخر رج رسیدم، یه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم رو پای کوتاه اولی یه دونه پای کوتاه میبافم و میخوام 2 تا پای کوتاه رو هم که حکم یه پای بلند داره ببافم. قلاب فرو میکنیم تو نخ لایه اینوری به این سمت، یه نخ میگیرم میارم بیرون، نخ رو قلاب از 2 تا خارج میکنم. این میشه پای بلند اول رج، اون 2 تا حفره بالایی میشه حفره پای بلندمون. حالا 1 2 تا خونه رها میکنم. باید تو حلقه جلویی ما کار میکنیم. خب یه دونه زنجیره که زدم تو حلقه جلویی، اینجا هر کدوم از این پای کوتاه 2 تا حلقه داره، یکی به سمت ماست یکی به سمت اون بره. اینی که به سمت ماست اینو بهش میگن حلقه جلویی. حالا قلاب فرو میکنیم تو حلقه جلویی، یه نخ میگیرم میارم بیرون، نخ رو قلاب از 2 تا خارج میکنم، دوباره تو لایه بیرونی لایه اینوری این پای کوتاه قلاب فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، نخ رو قلاب از 2 تا خارج میکنم. این میشه پای بلند اول. میتونیم 3 تا زنجیره هم بزنیم. حالا 1 2 تا خونه رها میکنم،
تو حلقه جلویی خونه سوم 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و اینم 3. دوباره 1 2 تا خونه رها میکنم. تو حلقه جلویی خونه سوم 3 تا پایه بلند میبافم. دور تا دور کار این بافت رو تکرار میکنم. دوباره 2 تا خونه رها میکنم. 1 2. تو حلقه جلویی خونه سومی 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و اینم 3. دوباره 1 2 تا خونه رها. تو حلقه جلویی خونه سوم 3 تا پایه بلند من میبافم این رج رو. دوباره 1 2 تا خونه رها. تو حلقه جلویی خونه سوم من 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 تا خونه رها. حلقه جلویی خونه سوم 3 تا پایه بلند میبافیم. کار رو تا آخر رج به همین صورت تکرار میکنیم. خیلی خوب، رج رو تموم کردم. به آخر رج رسیدم. 1 2 تا خونه رها میکنم. رو حلقه جلویی این یه دونه پایه بلند میبافم. حالا 1 2 3 تا زنجیره میزنم. کار رو برمیگردونم. توی این حفره اولی 4 تا یه زنجیره دیگه میزنم، میشه 4 تا. تو حفره اولی 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و اینم 3. حالا یه زنجیره میزنم، میرم حفره بعدی و 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. حالا میرم حفره بعد، اینجا زنجیره نمیزنم و 3 تا پایه بلند میبافم. یک درمیون بینشون زنجیره میزنم. الان دوباره یه دونه زنجیره میزنم، میرم حفره بعدی. یه جورایی انگار دارم کم کم بهشون کارو افزایشی دارم. دوباره اینجا یه زنجیره رو نمیزنم، میرم حفره بعدی 3 تا پایه بلند میبافم. خب بعد اینجا زنجیره رو، یه زنجیره بینشون رو میزنم. یه بار میزنم یه بار نمیزنم. الان 3 تا پایه بلند رو میزنم دیگه. الان اینجا زنجیره بینشون رو نمیزنم، میرم بعدی 3 تا پایه بلند میبافم. الان یه زنجیره رو میزنم، دوباره میرم حفره بعدی 3 تا پایه بلند میبافم. 2 3. دوباره الان یه زنجیره رو نمیزنم، میرم حفره بعدی 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. دوباره الان یه زنجیرم رو میزنم، حفره بعدی 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 تا آخر رج. کار رو به همین صورت تکرار میکنیم. به آخر رج رسیدم و توی اون حفره آخری من 3 تا پایه بلند، یه زنجیره و یه پایه بلند دیگه میزنم. 3 تا پایه بلند، یه زنجیره و یه پایه بلند دیگه. حالا کارو 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. کارو برمیگردونم. توی همین حفره اولی که یه پایه بلند یه زنجیره زدم، یه دونه 3 تا پایه بلند دیگه. خب 3 تا زنجیره زدم، یه زنجیره دیگه هم میزنم و توی حفره اول 3 تا پایه بلند میبافم که افزایشی اول رج هست. خب از الان بین هر دسته پایه بلند تا دسته بعدی یه زنجیره رو میزنیم. رج قبل یک درمیون زنجیره زدیم، این رج همه اونا رو. الان یه زنجیره حفره بعدی و 3 تا پایه بلند. دوباره یه زنجیره حفره بعدی 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. یه زنجیره میرم حفره بعدی 3 تا پایه بلند میبافم. تا آخر رج این کار رو تکرار میکنم. آخر رج شبیه اول رج افزایشی داریم. برمیگردم با هم انجام میدیم. خب توی این حفره هم 3 تا پایه بلند، فضای بین این دسته پایه بلند تا دسته بعدی یه زنجیره از این رج. دوباره 3 تا پایه بلند هم اینجا. 1 2 و 3. کار تا آخر تکرار میشه. خیلی خب، این رج رو هم بافتم. به آخر رج رسیدم و شبیه اول رج افزایشی داریم. توی این حفره آخر که بین این پایه بلند و اون 3 تا بود، من 3 تا پایه بلند میبافم، یه دونه زنجیره و یه دونه پایه بلند. 1 2 3. یه زنجیره و یه دونه هم پایه بلند. حالا 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و کارو برمیگردونم. دوباره تو حفره اول دوباره اینجا افزایشی داریم. این رج
اول کار و آخر کار. تو حفره اول همین حفره پای بلند و 3 تا پای بلند اینجا من 3 تا پای بلند میبافم. 1 2 و خب باید نگاه کنم اینم ما قراره دیگه افزایشی داشته باشیم یا نه. خب چون ما دیگه این رج الان برای اول و آخر کار این تیکه اول میخوام آخرین افزایشی باشه، پس دیگه اینجا تو خونه اول ما فقط 3 تا اول 3 تا زنجیره رو میزنم. 1 2 و 3 تا زنجیره میزنم و فقط 2 تای دیگه پای بلند اینجا میبافم. 1 و اینم 2 به این صورت. چون دیگه رج دیگه نمیخوام اول و آخر کارم افزایشی داشته باشم و افزایشی برای من کافی هست به نظرم. آره به خاطر همین دیگه فقط این 3 تا رو میبافم. حالا یه دونه زنجیره میزنم، میرم رو سر حفره بعدی و 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. یه زنجیره حفره بعدی 3 تا پایه بلند. 2 و 3. یه زنجیره حفره بعدی 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. یه زنجیره حفره بعدی 3 تا پایه بلند. این کار رو تکرار میکنم. این کار رو نگاه اینو یه لحظه من نشون بدم. خب این یقه ما هست. خب من این کارو که دارم تکرار میکنم، ما تا اینجا که برسیم به سرشونه به همین صورت ادامه میدم تا اینجا تا اینجا تا اینجا که دیگه میخواد بپیچه از سرشونه رد بشه بره به تیکه پشت وصل بشه. یکی بالا و پایین تر فرق نمیکنه تا اینجا. الان این دقیقاً سرشونه است. 1 2 تا پایین تر یا یکی پایین تر فرق میکنه، یعنی همون روی خود سرشونه. ما تا این حفره 3 تا پای بلند یه زنجیره 3 تا پای بلند میبافیم. این حفره تا وسطای پشت تا تقریبا 1/2 قسمت پشت، چون اینجا با افزایش بدیم که یقمون قشنگ بخوابه روی لباس. از این تیکه تا این تیکه هم به جای یه زنجیره بینشون 2 تا زنجیره میبافم. حالا من این تیکه رو که 3 تا پای بلند یه زنجیره 3 تا پای بلند هست میبافم. به این تیکه که رسیدم با هم دیگه این 2 تا پای زنجیره بینشون رو ببافیم. خب من تا اینجا بافتم، الان دقیقاً رسیدم روی سرشونه و این حفره دقیقاً برابر سرشونه است. من از اینجا تا اینجا که بخوام برم به جای فضای یه زنجیره من 2 تا زنجیره میزنم. 3 تا پای بلند 2 تا زنجیره 3 تا پای بلند توی حفره بعدی و از اینجا میشمارم ببینم چندم هست. 1 2 3 4 5 حفره رج قبل میشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. من 12 تا حفره رو که بافتم، بعد اینجا 2 تا زنجیره زدم. برای اونور کارم باز میشمارم که دقیقاً برابر با هم باشه. الان اینجا 2 تا زنجیره میزنم. این 2 تا زنجیره خودش انگار افزایشیه چون یه دونه زنجیره رو اضافه کردم و میرم روی حفره بعدی و 3 تا پای بلند میبافم. 1 2 و اینم 3. حالا یه زنجیره میزنم. 1 2 تا زنجیره میزنم. میرم حفره بعدی 3 تا پای بلند میبافم. 1 2 و 3. دوباره 2 تا زنجیره میزنم. میرم حفره بعدی 3 تا پای بلند میبافم. 1 2 و 3. خب حالا من کارو میذارم اینجا، خودمون متوجه میشیم. الان قشنگ از روی این رد شد. اگه ما اینجا 2 تا زنجیره ایجاد نکنیم کار برمیگرده به سمت بالا به این صورت. این تیکه رو نگاه کنید، اینجا تا اینجا ما افزایشی نداریم، قشنگ پشت یقه ما از صاف رفته. پس من از همینجا تا همینجا هم باز صاف میرم. باز همین جایی که 3 تا زنجیره ایجاد کردم باز شروع میکنم زنجیره. حالا یه دونه دیگه من اضافه اینجا 2 تا زنجیره ای میزنم. خب یعنی انگار 4 تا 2 تا زنجیره ای داشتیم. 1 2 تا زنجیره میزنم. میام رو سر حفره بعدی هم 3 تا پایه بلند میبافم. الان تیکه پشتم که کاملا صاف هست یه زنجیره میزنم و افزایشی ندارم تو این تیکه، فقط رو سمت سرشونه، رو سر سرشونه تا از سرشونه اومدم پایین من افزایشیم با یه دونه زنجیره اضافی که به جای یه دونه زنجیره 2 تا زنجیره زدم. اون شد افزایشی من برای رو سرشونه. دوباره وقتی رسیدم به اون یکی سرشونم این کار رو انجام میدم. خب برای اینکه کارم دقیق اندازه شده باشه اینجا هنوز نرسیدم.
آبش. شما هم همون کاری کردین. از اول سرشونتون از اینجا میشماریم ببینم چندمی بوده و چند تا دوتایی زدی. من 4 تا دوتایی زدم و 12می بوده. دیگه الان برای اون سمت کارم همین کار رو تکرار میکنم. خیلی خب، من این رج رو، این سمت کار رو هم شبیه اون سمت کار همون جایی که افزایشی بود افزایشی داشتم و بافتم و الان به آخر رج رسیدم و کاری که برای اول رج انجام دادم برای آخر رج هم انجام میدیم به همین صورت. تو پای بلند اول رج توفره اولی بافتم، توفره آخری هم الان 3 تا پایه بلند میبافم. 3 تا زنجیره میزنیم. رج بعد این رج رو ما بدون کاهشی افزایشی میبافیم، یعنی مثل رج قبل هر جایی که 3 تا پای بلند بود توفره 3 تا پای بلند فضای بین یه زنجیره 3 تا پای بلند. وقتی که به اون جایی که 2 تا زنجیره بود رسیدیم اونجا هم اون 4 تا رو فضای بینشون رو 2 تا زنجیره ای میذاریم. خب الان 3 تا زنجیره زدم. توی خونه اول من 2 تای دیگه پای بلند اینجا دقیقا رو سر پای بلند قبلی 2 تای دیگه پای بلند اینجا میبافم 1 و 2 به این صورت. یه زنجیره میزنم میرم رو سر حفره بعدی و 3 تا پایه بلند میبافم 1 2 و 3. یه زنجیره میرم حفره بعد 3 تا پایه بلند میبافم 2 و 3. یه زنجیره حفره بعد 3 تا پایه بلند 1 2 و 3. یه زنجیره حفره بعد 3 تا پایه بلند. به همین صورت کار رو میبافم تا به اونجایی برسم که فضای بین رو من اون 4 تای روی سرشونه و 4 تای سرشونه اونوری رو من فضاشون رو 2 زنجیره گذاشته بودم. اونجا هم همین کار رو انجام میدیم چون ما نمیخوایم کاهشی داشته باشیم و اگه ما یه زنجیره بذاریم یعنی کاهشی داشتیم و دوباره کار رو جمع کردیم. پس اونجا همون کار رو انجام میدیم. خب اینجا بود 1 2 3 4. یکم دیگه دارم. خب اینجا اون جاییه که من 2 تا زنجیره زده بودم. پس قبل از اینکه توی این حفره 3 تا پای بلند ببافم 2 تا زنجیرمو میزنم و توی این حفره 3 تا پای بلند میبافم. ما 4 تا افزایشی اینجوری داشتیم. الان ما افزایشی نداریم. الان دقیقاً داریم مثل اون رج قبل میبافیم، کم نمیشه. 2 تا زنجیره میزنم. اینجا هم فضای 2 زنجیره‌ای بود و 3 تا پای بلند توش میبافم 1 2 و 3. دوباره 2 زنجیره میزنم. فضای بعدی هم 2 زنجیره‌ای بود. من 3 تا پای بلند توش میبافم 2 و 3. اینجا هم 2 زنجیره‌ای بود. من 2 زنجیره میزنم و تو این فضا باز من 3 تا پای بلند میبافم و فضای 2 زنجیره‌ای ما تموم شد. الان باز دوباره برمیگردیم به تک زنجیره. یه زنجیره میزنیم حفره بعدی 3 تا پای بلند. کار تکرار میشه. به اون ور سرشونه رسیدیم به همون جایی که 2 زنجیره‌ای بوده رسیدیم. دقیقاً شبیه همین سمت که الان من انجام دادم. اون جایی که 2 زنجیره‌ای بود 2 زنجیره میزنیم. 4 بار تکرار شد بر من و بقیه کار رو هم دیگه 3 تا پای بلند یه زنجیره 3 تا پای بلند میبافیم تا به آخر رج برسیم. خیلی خب با آخر رج رسیدم. یه زنجیره میزنم و رو سر زنجیره سوم این آخریه 3 تا پایه بلند میبافم 1 2 و 3. کار برای من تموم. بلندی یقه از الان من میخوام 2 رج تا 3 رج رو پایه کوتاه دور تا دور یقم برم. یه زنجیره میزنم کارو برمیگردونم و توی هر کدوم از این پای بلندای رج قبلی ما یه دونه پای کوتاه میزنیم. تو فضای بین زنجیره ها هم یه دونه پایه کوتاه. توی پای بلندا پایه کوتاه میزنیم به این صورت. تو فضای بین زنجیره هم پایه کوتاه. تو فضای بین زنجیره ها رو سرشونه اونجایی که 2 تا زدیم همونجا هم تو اون فضای زنجیره ها 2 تا میزنیم ولی اینا یه دونه میزنیم. این رج رو میبافیم 2 تا 3 رج دیگه بستگی به خودتون داره.
روی کار رو پای کوتاه میبافیم. بعد به این صورت. خیلی خب، من برای یقه 2 رج رو بافتم. الان روی این لبه یقه میخوام اینجا رو هم ببافم. خب گوشه یقه تا آخرین پای بلند من توش بافت انجام دادم. حالا میخوام بیام این یکی پای بلندار، رج پای بلندار رو ببافم تا اینجا. من توی این پای بلندی که آخر رج بافتیم تو حفره بالایی یه دونه پای کوتاه میبافم و یه دونه زنجیره میزنم. دوباره همونجا یه دونه پای کوتاه میبافم. خب دوباره میام حفره پایینی پای بلند یه پای کوتاه میبافم. میرم اینجا یه پای بلند هست و توی 2 تا حفره پای بلند 2 تا پای کوتاه میبافم. دوباره پای بلند پایینی 2 تا پای کوتاه میبافم. یه پای بلند دیگه اینجا هست، 2 تا پای کوتاه. پای بلند بعدیش 2 تا پای کوتاه و این رجی که دو رج پای کوتاه ما بافتیم هم یه دونه الان اینجا یه پای کوتاه میبافم توی این پای کوتاه بالایی، یه دونه هم اون پایینی میبافم و حالا وصلش میکنم به رج اولی که برای جا دکمه ای هست. این رج اول هست، حفره بالاش. به این صورت کار به این صورت در میاد. حالا میرم رو حفره بعدیش، یعنی میشه رج دوم این زنجیره های این پای کوتاهی که اینجا بافتیم. اینجا پایه وصل میزنم و کارم رو برمیگردونم. به این صورت کارم رو برمیگردونم و تو پای کوتاه اولی، یعنی این پای وصل و این یکی پای وصل رو رها میکنم، تو پای کوتاه اولی پای کوتاه میبافم و تو پای کوتاه های بعدی هم پایه کوتاه میبافم تا برسم به اون بالای یقه. خب به این گوشه یقه اونجا که حفره‌ای که یه زنجیر ایجاد کردیم اومدیم توی یه حفرهش یه پای کوتاه، یه زنجیر، یه پای کوتاه زدیم. الان من رو اون پای کوتاه هستم، میخوام یه دونه پایه کوتاه ببافم و اینجا من نخم رو قیچی میکنم. شما اگه دوست داشته باشین هنوز یه رج دیگه رو ادامه بدین، این دور تا دور کار رو یه رج حالا با هم میریم، فکر کنم قشنگ بشه. خب اینجا یه دونه پای کوتاه میزنم، یه زنجیره میزنم، توی همون حفره باز یه دونه پای کوتاه میبافم و این رج رو هم باز توی هر خونه یه دونه پای کوتاه میبافم تا برسم به اون یکی یقه که بعد دوباره باید کاری که اینجا انجام دادیم رو اونجا هم انجام بدیم. خب من فعلا اینو میبافم و برمیگردم. خب الان اینجا با آخر رج رسیدم و میخوام اینجا تا اینجا رو هم ببافم. ما برای اونجا که داشتیم میبافتیم فقط 2 رج پای کوتاه داشتیم، اینجا ما 3 رج پای کوتاه داریم. پس ما غلاف فرو میکنیم تو رج دوم پای کوتاه. این رج دومی است، یه دونه پای کوتاه میبافم، یه زنجیره میزنم و توی همون دوباره یه دونه پای کوتاه میبافم. الان دوباره میام تو رج این پای بلنده هست و این پای کوتاه است، پای کوتاه اولی یه دونه پای کوتاه. الان میرسم رج پای بلند 2 تا میبافم، رج پای بلند بعدی هم 2 تا پای کوتاه میبافم، پای بلند بعدی هم 2 تا پای کوتاه میبافم، بعدی هم 2 تا، پای بلند بعدی هم 2 تا تا آخر. اینجا هم که رسیدم پای بلند اینجا 2 تا رج پای کوتاه هستم، 2 تا پای کوتاه میبافم، 1 و 2. اینجا هم رسیدم به رج پای بلند، یه دونه اینجا میزنم و بعد وصلش میکنم به رج اول پای کوتاهی که مال سجاف هست با پایه وصل. یه دونه میرم جلو، پای وصل میزنم، دقیقا کاری که اول رج انجام دادیم. برمیگردونم و توی پای کوتاه اول یعنی 2 تا پای وصل رو نمیبافم، یه دونه پای کوتاه میبافم و اینو هم میبافم تا برم بالا. دیگه کارو دور نمیزنم، من اون بالا میخوام نخ رو قیچی کنم.
خب الان به اونجایی که فضای بین زنجیرها که یه دونه زنجیره زدم، یه پای کوتاه، یه زنجیره، یه پای کوتاه تو اون خونه زدم، میرسم یه دونه پای وصل میزنم، یه زنجیره میزنم و این نخ رو قیچی میکنم. الان این افزایشی هایی که ما داشتیم باعث شده که یقه ما قشنگ روی لباس ما به این صورت بخوابه و ایستاده نباشه، چون همزمان که به سمت اون ور میرفتیم این هی افزایشی داره، این هم با افزایشی داشته باشه. این هم تیکه پشت کاملا روی لباس خوابیده. خب حالا ما باید تیکه پایین رو هم ببافیم. پایین کار اینجا روی حالت روی کار میخوام از این گوشه قلاب رو وارد کنم، این گوشه ای که جای دکمه ها رو من پای کوتاه بافتم. یه دونه گره میزنم و همینجور که گره رو قلاب هست وصلش میکنم به این رجه پای کوتاه. 5 رج پای کوتاه بافتم تو رج اولی و قلاب فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، یه پای کوتاه اینجا میبافم. اینجا 5 تا رج پای کوتاه من دارم، 5 تا 3 4 و 5 تا پای کوتاهمو میبافم. الان میرسم به رج پای بلند. اینجا پای بلند هست، 2 تا پای کوتاه میبافم. بعدی پای بلند هست، 2 تا میبافم. اینجا پای بلند هست، 2 تا میبافم. اینجا پای بلند هست، 2 تا پای کوتاه میبافم. اینجا پای بلند، 2 تا پای کوتاه. پای بلند، 2 تا پای کوتاه میبافم. همش پای بلند هست و من توی هر رجی که پای بلند هست 2 تا پای کوتاه میبافم تا آخر رج. من این کار رو میبافم تا برسم به اینجا و اینجا هم تو هر کدوم از این پای کوتاه ها من پای کوتاه میبافم. برای من 5 تا پای کوتاه، 5 تا پای کوتاه میبافم و به اندازه‌ای که دوست دارین پایین کار رو هم رج‌های پای کوتاه میزنید. من اینو با قلاب 2.75 بافتم. الان سایز قلابی که میخوام استفاده کنم سایز شماره 2 هست. یه دونه گره میزنم به این صورت. من این لبه پایین اینجا که دیگه آخرین زنجیره‌ای که اینجا هست من توی این لبه گذاشتم. قلاب رو وارد میکنم. یه جور قلاب وارد میکنم که همون اول پایه کوتاه ببافم. خب نخ میندازم روی قلاب توی اینجا این لبه پایین لبه که دیگه نزدیک اینجا دکمه ای هست. قلاب فرو میکنم، نخ میارم بیرون و همینجا پایه کوتاه میبافم به این صورت. حالا 1 2 و 3 تا زنجیره میزنم، این پایه رو رها میکنم، میرم رو پایه بعدی پایه کوتاه میبافم به این صورت. الان رنگ قهوه‌ای رو رنگ شکلاتی اون رنگو من وصل میکنم. شبیه همون پایین شلوار بافته میشه تقریبا، ولی اینجا ما فقط زنجیره میزنیم. خب اینجا که پایه رها کردم قلاب نخ رو قلابه اینجا فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون و پای کوتاه اول رو میبافم. 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3 و میرم دقیقاً پایه بعد از این پایه رنگ کرم و پای کوتاه میبافم به این صورت. خب حالا دوباره اینجا 3 تا پای کوتاه میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، این باید سمت ما باشه به این صورت. بعد میرم توی این پایه پای کوتاه میبافم. دوباره این یکی رو میبرم، اینو دوباره میارم سمت ما، یعنی این میره زیر، این به سمت ماست، این میره زیر اینا به این صورت. دوباره اینجا 3 تا زنجیره میزنم. این زنجیرها خیلی کوچیک میشن که اندازه 2 تا از اینا بشه به این صورت در اومده. دوباره میرم پایه بعدی دقیقاً و پایه کوتاه میبافم. دوباره میام سراغ این یکی، اینم 3 تا زنجیره و پایه بعدش پایه کوتاه میبافم. تکرار میکنم دور تا دور کارم رو. 2 3 1
2 3. به این صورت کار در میاد. دور تا دور کار رو تکرار میکنیم. این بر تزیینی دور این یقه هستش. خیلی خوب دوستان، ببینید کار به این صورت هستش. برای اینجا هم بست زدم، دقیقا شبیه کاری که توی پایین آستین من بود که پایه بست زدم. برای یقه هم این کار رو انجام دادم و برای پایین کار هم دقیقا کاری که برای یقه انجام دادم، این بافت رو همون بافت زنجیره‌ای هست، به همین صورت انجام دادم و سایز قلاب هم همونی هست که برای یقه استفاده کردم. شما میتونید اینجا، من اینم بعداً باید دوباره بدوزم، اینجایی که حالت حفره داره، یه رج بست بزنید با همون رنگ قهوه‌ای. پایین کارتون هم میتونین دور تا دور کار رو شبیه آستین و یقه بست بزنید. خیلی خوب دوستان، من تو پارت بعدی آموزش این گلها و وصل کردنشون رو بهتون میگم، چون که برای اینکه ویدیو طولانی نشه من دیگه فقط تا همین جاشو میگم.